درود خدمت شنوندگان گرامی. من پوری احمدپور هستم، دانشجوی باستانشناسی دانشگاه هنر شیراز. در این پادکست قصد دارم مختصر خلاصه ای از کتاب اشکانیان نوشته خاورشناس روس جناب آقای ایگور میخائیلیچ دیاکنوف رو خدمت شما ارائه بدم که امیدوارم برای علاقه‌مندان به تاریخ ایران و علل خصوص دوران اشکانی مفید واقع شود. برای درک بهتر دوران اشکانی باید به اوضاع ایران در پیش از شکل‌گیری پادشاهی ارشک نگاهی بیاندازیم. محیط پرآشوب است. شاهنشاهی که به مدت 2 سده جهان را در آشتی و صلح نگه داشته بود، حال از میان رفته. ستاره اقبال پیروز مقدونی نیز چونان پرفروغ نبود. مرگ او در اوج جوانی و کشورگشایی تنها امپراتوری ثروتمند و ویوارس را به یادگار گذاشته بود. خزانه او که با جواهرات پارسیان پر شده بود، سرداران پادشاه مقدونیه را برای کسب قدرت به جان یکدیگر افکند. در کشاکش این خلأ قدرت سرزمین ایران به سلوکوس رسید. سلوکیان در سمت جانشینان الکساندر تمام سعی خویش را در ترویج میراث او در ایران به کار گماردند و تا حدودی نیز موفق شدند. حث جمعیت‌های یونانی در هر شهر، به یونانی پلیس، نقطه قوت دولت سلوکی بود. از این رو شهرسازی در میان پادشاهان ایشان امری مرسوم بوده است. شهرسازی و فرصت‌های تجاری خاورزمین مهاجرت مردمان یونانی ساکن آسیای کوچک به سرزمین‌های آن سوی فرات را در پی داشت که دین، زبان و آداب و رسوم خویش را بدان منطقه می‌بردند که خود در جهت همان سیاست‌های هلنیسازی بود که اسکندر سوم مقدونیه پایه آن را گماشته بود. با وجود سرکوب مدعیان و پیروزی در اختلافات مرزی با بطلمیسیان مصر، امپراتوری سلوکی در خطر تجزیه قرار گرفته بود. از کاپادوکیه در غرب تا باکتریا در شرق پرچم شورش برافراشته بود. در اواسط قرن سوم پیش از میلاد دولتی نوظهور در شمال پدیدار گشت. هرچند هیچ کس نمی‌اندیشید که این پادشاهی کوچک قرار است تبدیل به خطری بزرگ برای دولت سلوکی گردد. هرچند پیروزی آنتیکوس سوم بر پارتها به ظاهر خطر این اسب سواران شرقی را دفع کرده بود، اما ایشان دورخیزی جاه طلبانه را برای کسب قدرت در سر داشتند. شکست سلوکیان از همسایه تازه نفسشان یعنی روم بدنه امپراتوری را به لرزش درآورده بود. از دست رفتن آسیای کوچک ضرباتی جبران ناپذیر به درآمد خزانه وارد کرد که در نتیجه آن هزینه‌های کمرشکن نگهداری ارتش را بر دوش مردم روستایی گذاشت که مالیاتشان صرف جنگ‌های آنتیکوس می‌شد. هرچند برای او پیروزی اهمیت داشت و برای رسیدن به آن از هیچ کاری فروگذاری نمی‌کرد. در آخر آنتیکوس برای پرداخت باج هنگفتی که از روم از وی درخواست کرده بود تصمیم به حمله به معبد شوش برای غارت خزانه آن گرفت که با مقاومت شدید مردم محلی مواجه و کشته شد. در این آشوب‌های پیش آمده از خلال شکست‌های سنگین از روم در مشرق اوضاع رو به وخامت می‌رفت. پرنیان از قبایل صحراگر و کوچروی بودند که میان دو رود سیردریا و آمودریا زندگی می‌کردند. با لشکرکشی الکساندر مقدونی به آسیای میانه، قبیله پرنیان به سمت غرب و کرانه‌های دریای کاسپیان حرکت درآمد. در دوران سلوکوس دوم و به هنگامی جنگ با مصر و شورش برادر، حاکم پارت علم طغیان برافراشت به نام خویش سکه زد و مسیر اصلی ارتباط دولت سلوکی با ساتراپ‌های شرقی را مختل کرد. ضعف دولت سلوکی در نگاه مردمان خاوران مشهود بود و افکاری جاه طلبانه را در ذهن ارشک رئیس قبیله پرنی ایجاد نمود. در حدود سال 247 پیش از میلاد در شهرک آرساک ارشک خویشتن را پادشاه خواند. پرنیان ابتدا به سمت پادشاهی یونانی باختری که خود را مستقل از پادشاهی سلوکی می‌دانست حمله برگشتند، اما پادشاه یونانی آنان را عقب راند. سپس به سمت ساتراپی پارافیناپارت هجوم برده و پادشاه خودخوانده آن دیار را کشتند. ارشک بلافاصله به سمت هیرکانیا و سپس کومش امروزی لشکر کشید و نواحی یاد شده را در تصرف گرفت. سلوکوس دوم نهایتاً با فارغ شدن از مسائل غرب
برای بازپسگیری سرزمین‌های از دست رفته شرقی ارتشی از سوریه بسیج و رهسپار پارت کرد. ارشک با پادشاهی یونانی باختری همپیمان گشت و برای سهولت در نبرد و برتری نسبت به ارتش سنگین اسلحه سلوکی با سواران خیش راه دشت‌های وسیع پارت را در پیش گرفت. سیاستی که مفید واقع گشت. شانس با ارشک همراه بود. رسیدن اخبار نامساعد سلوکوس را وادار به عزیمت به سوی انطاکیه کرد. وی پیش از حرکت به سوی غرب با ارشک وارد مذاکره شد و او را به شرط تابع بودن از دولت سلوکی به عنوان پادشاه پارت و هیرکانیا به رسمیت شناخت و دوران آرامش نسبی بر منطقه حکم فرما شد. ارشک در منطقه پارافینا پارت به تقویت ارتش و مواضع خیش پرداخت و پایتخت دولت پارتیان را از نسا به هکاتومپولیس، دامغان کنونی، منتقل کرد. ارشک در حدود سال 217 پیش از میلاد از دنیا رفت و اردوان اول بر تخت سلطنت نشست. او به یاد بنیانگذار پادشاهی پارت لقب ارشک را بر خویشتن نهاد. پس از اردوان اول فریاپات پادشاه شد، هرچند اطلاعات از وی بسیار اندک است. پس از وی فرهاد اول پادشاه گشت که می‌دانیم با کوهنشینان البرز به ستیز پرداخته. پس از فرهاد میتراداتا، مهرداد امروزی، اول به پادشاهی رسید که بنیان پادشاهی پارت را مستحکم کرد و با استفاده از اختلافات پیش آمده در پادشاهی یونانی باختری و همچنین شکست‌های آنتیکوس سوم اقدام به توسعه قلمرو خیش در دو جهت کرد. با مرگ آنتیکوس چهارم و تجزیه شرق امپراتوری سلوکی به دولت‌های کوچک مستقل، شرایط برای مهرداد مساعد آمد. چنانچه به سرزمین ماد حمله کرد و پادشاه دست نشانده بر آنجا گماشت. با فتح ماد راه برای تصرف منطقه میان رودان هموار گشت و دمیتری پادشاه سلوکی خوب می‌دانست که میان رودان که زمانی چون نگین تاج امپراتوری سلوکی می‌درخشید در حال از دست رفتن است. با وجود مقاومت بسیار پادشاه یونانی، ستاره بخت پادشاهی وی در حال خاموش شدن بود. در سال 141 پیش از میلاد با سقوط سلوکیه، مهرداد رسما به پادشاهی بابل رسید. کمی بعد شهر اروک نیز پادشاهی او را به رسمیت شناخت. هرچند حملات اقوام بیابانگرد آسیای میانه مهرداد را رهسپار هیرکانیا گردانید، دمیتری دوم شاه سلوکی که از بازگشت شاه پارتی به سرزمین مادریش باخبر گشت، به طمع فتح دوباره میان رودان به پارت اعلان جنگ داد، هرچند که به سرعت از ایشان شکست خورد و در نهایت به دست پارتیان اسیر گشت و به وی را به نزد مهرداد فرستادند. مهرداد با پادشاه اسیر سلوکی رفتاری نیکو داشت، حتی دختر خود را به ازدواج وی درآورد. در این حین سرزمین ایلام نیز مطیع دولت پارت گشت و ثروت‌های سرشار معابد شوش به خزانه پارتیان سرازیر شد. بعد از درگذشت مهرداد یکم، پسرش فرهاد دوم به قدرت رسید. فرهاد که ابتدا در مرزهای شرقی اقامت داشت، متوجه خطر جدی در غرب شد. ضرب‌المثل چینی میگوید که موش زخمی حتی به گربه هم حمله می‌کند. امپراتوری سلوکی آخرین نفس‌هایش را می‌کشید. آنتیکوس هفتم با ارتشی عظیم از سوریه رهسپار میان رودان بود. مردمان یونانی تبار سلوکیه زمانی که خبر نزدیک شدن شاه سلوکی را دریافتند، بر فرماندار پارتی شوریدند و او را کشتند. ارتش سلوکی مجدداً بر میان رودان حاکم شد. آنتیکوس سرمست از حس پیروزی به سوی سرزمین ماد تاخت. مادها از دیرباز روی خوش با سلوکیان نداشتند و حکومت پارتیان که تبار و زبانشان به آنها نزدیکتر بود را بیشتر میپسندیدند. ارتش سلوکی در دهات ماد دسته دسته متفرق میشدند. فرهاد دوم که از دور وقایع را به خوبی تحت نظر داشت، حکم به آزادی دمیتری دوم پادشاه اسیر سلوکی داد. فرهاد که میدانست وی مردی جاه طلب است و بازگشتش به سوریه یعنی طمع مجددش به بازپسگیری سلطنت. سیاست موفقی بود، هرچند نفرت مادها از سلوکی‌ها کارآمدتر آمد. آنتیکوس زمانی متوجه اشتباهش در پراکندگی ارتش شد که دیگر دیر شده بود.
هنگام فرار وی به سوی میانرودان ارتش پارتیان او را محاصره و سپس کشتند. هرچند راه برای جهانگشایی به سوی غرب هموار بود، اما فرهاد ناچارن به سوی شرق شتافت، جایی که قبایل بیابانگرد آسیای میانه به سرزمین‌های پارتی هجوم آورده بودند. در کشاکش این نبردها بود که فرهاد دوم به دست قبایل ساکاها کشته شد. پس از فرهاد دوم، اردوان دوم به تخت نشست. او نیز به سرنوشت پادشاه پیشین دچار شد و به دست قبایل کوچرو آسیای میانه به قتل رسید. در این بحبوحه فردی به نام گیمر مناطق غرب ایران را در کنترل داشت. هرچند پس از جلوس مهرداد دوم نام او را در تاریخ مسکوت گشت. با قدرتگیری مهرداد دوم ملقب به بزرگ، اوضاع سیاسی و نظامی شاهنشاهی تقویت گردید و مسیر حرکت قبایل ساکایی از شمال به جنوب شرق منحرف گشت و راهی منطقه‌ای گشتند که امروزه نیز به نام آنان سیستان از واژه قدیمی‌تر سکستان نامیده می‌شود. پیشروی مهرداد به سوی غرب ادامه یافت و موفق به فتح شهر مرو شد. زمانی که خیال مهرداد از جناح شرق آسوده گشت، توجه خیش را به غرب معطوف کرد. ابتدا بر ارمنستان تاخت و پادشاهی دست نشانده‌ای بر آنجا گماشت و پس از آن با آخرین بازماندگان دولت سلوکی که حال پادشاهی محصور در سرزمین سوریه بود به ستیز پرداخت و آشکارا اقدام به دخالت در امور داخلی آنان کرد. سالهای پادشاهی مهرداد درگیر مشکلات داخلی و مشرق نیز مجددا به آشوب افتاده بود. مهرداد شخصی به نام گودرز را به سمت ساتراپ ساتراپبانان منصوب کرد و کنترل غرب ایران را در دست وی نهاد. دقیق مشخص نیست که مهرداد به چه صورتی از دنیا رفته است، اما می‌دانیم گودرز عنوان پادشاه قانونی را از طرف بزرگان پارت دریافت کرد. در این حین تیگران دوم پادشاه ارمنستان که پادشاهیش را با کمک پارت‌ها به دست آورده بود، از جنگ‌های روم و پونتوس در غرب و تغییر پادشاهان پارتیان در شرق استفاده نمود و شروع به گسترش قلمرو خویش کرد. در دوران پادشاهی او ارمنستان به اوج وسعت رسید. گودرز در برابر تیگران قدرت چندانی نداشت، تنها توانست بابل را حفظ کند. پس از گودرز شخصی به پادشاهی رسید که تنها همان لقب شاهیش اشک ذکر شده. در این حین جنگ‌های سوم میترایی میان روم و پونتوس در جریان بود و میترادات‌های ششم پونتوس از دربار اشکانی یاری خواست. هرچند پادشاهان اشکانی که هنوز خاطرات خسارت‌های تیگران دوم داماد شاه پونتوس را از یاد نبرده بودند، تصمیم به بی‌طرفی گرفتند و از تضعیف همسایگان غربی خود خرسند بودند. هرچند او نیز مانند بسیاری دیگر از خطر نوظهور روم آگاهی نداشت. پس از مرگ پادشاه مذکور، فرهاد سوم به قدرت رسید. نخستین برخوردها میان پارت و روم در زمان پادشاهی وی صورت پذیرفت. سنت جانشینی در پادشاهی پارت ترتیب خاصی نداشت. پادشاه انتخابی و از خاندان اشکانی انتخاب میشد و دو پارلمان در انتخاب جانشین دخالت داشتند. پارلمان مهستان که از 7 خاندان عالی رتبه پارتی تشکیل میشد و دیگری شورای مغان و رهبری عالی رتبه مذهبی که این دو در کنار یکدیگر بر اعمال پادشاه نظارت و در مواردی قادر به خلع وی بودند. پادشاهی پارت پادشاهی یک پارچه نبود. در دوران پادشاهی های کوچکتری مانند پارس و ایلام وجود داشت که سکه ضرب می‌کردند، ولی خود را تابع دولت اشکانی می‌خواندند. سایر مناطق به صورت ساتراپی‌های خودمختار عموماً در کنترل خاندان‌های صاحب نفوذ پارتی یا شاهزادگان بود. این ساتراپی‌ها در امور داخلی خود مستقل عمل می‌کردند و تنها به دولت مرکزی خراج می‌دادند و همچنین در مواقع لزوم ارتش را برای جنگ بسیج می‌کردند. درآمد خزانه شاهی تنها از طریق خراجی که از ساتراپی‌ها دریافت می‌شد تامین نمی‌شد. مالیات بر زمین‌های فئودال‌ها، مالیات بر خرید و فروش بردگان، حق استخراج معادن سنگ‌های قیمتی که تنها در اختیار شخص پادشاه بود و از همه مهمتر مالیات بر عبور کاروان‌های تجاری که درآمد قابل توجهی را شامل می‌شد. از این روی شاهان اشکانی همواره حامی تجارت و بازرگانی بودند. آنان با محافظت و توسعه راه‌ها، فرستادن سفیران همراه با هدایای گرانبها
به دربار چین و برقراری روابط دوستانه با دولت هان مقدمات ایجاد و توسعه راه ابریشم را فراهم کردند که به راستی میراثی نیکو برای ایران در سده‌های بعد از سقوط دولت اشکانی بود. بروز درگیری میان پارت و همسایه جدید و جاه طلبش روم گریزناپذیر بود. اولین درگیری‌ها در زمان پادشاهی فرهاد سوم در پارت و پومپه زمامدار رومی بر سر حکومت بر منطقه‌ای از خاک ارمنستان روی داد که با موفقیت روم همراه بود. در این زمانه بود که پادشاهی میتراداتی پونتوس از روم شکست خورده و پادشاه آن به مستعفراتش در کریمه عقب نشست. ارمنستان به دولت مطیع روم مبدل گشته و پادشاهی‌های کوچک ایبری، گرجستان امروزی و آلبانیای کهن نیز به ظاهر خود را همراه با روم نشان می‌دادند. سوریه به کل از زیر حکومت ارمنی‌ها و باقی مانده دولت سلوکی خارج و به یکی از استان‌های رومی تبدیل شد. در حدود سال 58 پیش از میلاد فرهاد سوم به دلیل اختلافات خاندانی کشته و پسرش مهرداد سوم به قدرت رسید. هرچند به دلیل بیرحمی‌های بسیارش به سرعت از پادشاهی خل و برادر کوچکترش اورود دوم به تخت نشست. هرچند مهرداد تاب از کف رفتن پادشاهی از چنگالش را نداشت، ابتدا به روم پناه برد، اما زمانی که دریافت مددی از روم برای بازپسگیری پادشاهی دریافت نخواهد کرد، به تنهایی دست به کار شد. ابتدا حکام برادر را چندی از میان رودان راند و بر آنجا مسلط شد تا آنکه سورنا سردار رشید اورود او را دستگیر و در نهایت به فرمان برادر اعدام کرد. اوضاع مدتی رو به آرامی رفت، هرچند که آرامش پیش از طوفان بود. کراسوس کنسول روم با سپاهی عظیم عازم پارت بود. اینکه این عمل سردار رومی با موافقت دو کنسول دیگر روم یعنی یولیوس سزار و پومپه بوده یا با نظر شخصی خیش همچنان مشخص نیست. تنها چنین می‌نماید که سردار رومی در پی کسب افتخار و تبدیل شدن به الکساندر دیگر راه می‌پیموده و پیروزی در برابر پارتیان را راحت و ثروت مشرق را بی‌نهایت می‌پنداشته است. کراسوس با 7 لژیون رومی متشکل از 35,000 پیاده و 5,000 سوار عازم فتح سلوکیه بود. خیال سردار رومی از همه سوی آسوده بود. پادشاه ارمنستان متحد وی در این جنگ سرنوشت ساز می بود. از این روی کراسوس توجهش را به کسب اطلاعات برای شناخت توان نظامی حریفش معطوف نکرد. اورود میپنداشت که روم از طریق ارمنستان لشکرش را وارد پارت کند. از این جهت خود فرماندهی ارتش را بر عهده و راهی ارمنستان شد و سورنا را با سوارانی روانه میان رودان کرد. سورنا 10,000 سوار در اختیار داشت که با وسواسی خاص انتخاب کرده بود. همچنین 6,000 شتر با بار تیر به ارتشش افزود که سواران پارتی که سلاح اصلیشان تیر و کمان بود از جهت مهمات در مضیقه نباشند. با این حال اورود در ارمنستان حریفی نیافت. کراسوس که از جاده‌های پرپیچ و خم ارمنستان بیمناک بود، راه میان رودان را در پی گرفت. جنگ آغاز شده بود که قرار بود 6 سده به طول بیانجامد. نیروهای کراسوس در نزدیکی شهر هران با نیروهای سردار پارتی مواجه گشتند. کراسوس که آتش پیروزی داشت به لژیون‌های خود فرصت استراحت نداد و به سوی پارتیان تاخت. پیاده نظام رومی فرم سنتی مربعی شکلی به خود گرفت که با تیرباران سواران پارتی یک به یک از پای در می آمد. کراسوس پسرش پوبلیوس را با سواران ارتش روم مأمور انهدام سواران پارتی کرد. سواران پارتی با نزدیک شدن پوبلیوس راه دشت‌های پس را در پیش گرفتند. پسر کراسوس این عمل پارتیان را به مثابه ترس ایشان از سپاهیان روم قلمداد کرد و سرمستانه فرمان تعقیب آنان را صادر کرد. پارتیان سواران رومی را تا جایی به عقب راندند که از قلب سپاه روم جدا افتند. سپس سواران بر اسب‌ها به عقب برگشته و سواران رومی را به تیر بستند. پوبلیوس که دانست فرار پارتیان نیرنگی بیش نیست، خواست به نزد پدر برگردد که خود را در محاصره پارتیان دید. سواران اشکانی که دریافتند سپاه روم دیگر سواری در اختیار ندارد، شبانه روز بر آن میتاختند. کراسوس بر حصار شهر هران پناه برد.
حالان که میدانست باید از این دیار بگریزد و راهی خاک متحد خیش یعنی ارمنستان شود. کراسوس برای رسیدن به مکانی امن از یک راهنمای محلی برای هدایت لژیون‌هایش کمک گرفت، حالان که راهنما جاسوس پارتیان از آب درآمد و رومیان را یک روز تمام در بیابان سرگردان کرد تا آنکه پارتیان از راه رسیدند. سورنا سردار رشید به کراسوس پیشنهاد مذاکره داد و فرمانده رومی با عده‌ای از افراد بلندپایه ارتش به استقبال فرمانده پارتی رفت. از محتوای مذاکرات اطلاعی در دست نداریم، تنها مشخص است که کار به زد و خورد میان دو سپاه کشیده و در این زد و خوردها بود که کنسول رومی کشته و ارتشش پراکنده شد. بسیاری از باقی مانده های سپاه روم توسط اشکانیان منهدم و جمع کثیر دیگر اسیر و به مرو تبعید شدند. شکست روم برگی زرین در کارنامه شاهنشاهی اشکانیان بود. این پیروزی جانی تازه بر پیکر خاورزمین دمید و افسانه شکست ناپذیری روم را در هم شکست. در این حدود بود که اورود با پادشاه ارمنستان از در آشتی درآمد و دختر پادشاه ارمنی را برای پسرش به زنی گرفت. شروع جنگ‌های داخلی در روم موقعیت پارتیان در میان رودان و قفقاز را تثبیت کرد. با این حال ارتش اشکانی توان پیشروی به سوی غرب را نداشت. با پایان آشفتگی‌ها در روم، مارکوس آنتونیوس و اکتاویوس به عنوان دو کنسول مشترک بر روم حاکم شدند. آنتوانی که از سوی خیشتن را جانشین یگانه جولیوس سزار و ادامه دهنده نقشه‌های نیمه‌کاره او می‌پنداشت و از سوی دیگر دخالت اشکانیان در نبرد فیلیپی و پشتیبانی آنان از قاتلین سزار را از یاد نبرده بود، با پارتیان از در تخاصم درآمد. پاکور شاهزاده و جانشین اورود فرمانده لایق و شجاع بود. وی از موقعیت متزلزل روم بهره جست و سراسر سوریه و سرزمین‌های فینیقی را فتح کرد. هرچند پارتیان سازوکارهای دولتی کارآمد برای نگهداری این سرزمین‌های تازه تصرف شده در دست نداشتند، بنابراین به سرعت از سپاهیان روم شکست خورده و به سوی فرات عقب نشستند. در این حدود بود که پاکور کشته شد. دیری نپایید که اورود پیر و فرتود نیز به دست پسرش فرهاد به قتل رسید. فرهاد چهارم با سرکوب برادران قدرت را در دست گرفت. در دوران او بود که پایتخت پارتیان از شهر هکاتومپولیس، دامغان امروزی، در شرق به غرب در شهر تازه تأسیس تیسفون که در مقابل شهر یونانی نشین سلوکیه ایجاد شده بود منتقل گردید. فرهاد در سالهای اولیه حکومتش نائل به پیروزی‌هایی در آراخوسیه، قندهار کنونی و سکستان، سیستان امروزی در مشرق شد. اما اوضاع در غرب پادشاهیش رو به وخامت می‌رفت. مارکوس آنتونی با ارتش عظیم رهسپار آن سوی دجله بود. فرهاد در انتظار حمله روم به میان رودان بود، پس بخش‌های اعظم نیروهایش را در آن ناحیه متمرکز کرد. از این سوی آنتوانی به پیشنهاد متحدش پادشاه ارمنستان عملیات حمله به پارت را از شمال و ورود به سرزمین آتروپاتن برنامه‌ریزی کرد. از این روی راه ارمنستان را در پیش گرفت. آنچه آنتوانی به آن نیندیشیده بود باریکی راه‌ها و کوهستانی بودن سرزمین ارمنستان بود. از این روی مجبور گشت اسباب و تجهیزات سنگین را در پشت سر گذاشته و با 2 لژیون راهی آتروپاتن شود. آنتوان به شهر فرااسب، تخت سلیمان امروزی، مرکز ساتراپ مادی آتروپاتن رسید و آن را محاصره کرد. وی خیلی زود دریافت که تسخیر شهر بدون تجهیزات غیر ممکن است. پس دسته‌ای از سربازان را مأمور آوردن تجهیزات جامانده‌اش در میانه راه کرد. اما زمانی که سربازان به محل رسیدند، جز تلی از آهن‌آلات سوخته و جنازه‌های بر زمین افتاده چیزی نیافتند. پارتیان به خوبی از راهی که حریفشان می‌پیمود با خبر بودند. پس زمانی که دریافتند آنتوان تجهیزاتش را با عده‌ای از سربازان باقی گذاشته و خود را راهی فرهاد اسب کرده، بر آن دسته حمله برگشته که هر که یافتند کشتند و تجهیزات محاصره ارتش روم را به آتش کشیدند. از دست رفتن تجهیزات ضربه‌ای جبران ناپذیر بر آنتوان بود. فصل زمستان فرا رسیده و تهیه آذوقه برای سپاهیان رومی را 2 چندان مشکل کرد.
آنتوان برای حل این مشکل مجبور به فرستادن دسته‌های کوچک به روستاهای اطراف برای تهیه آذوقه بود. با این حال این دسته‌ها یا توسط ارتش اشکانی یا مردم محلی تار و مار می‌شدند و آنتوان هر بار مجبور بود به فرستادن دسته‌های بزرگتری. در آخر آنتوان عطای فتح فرااسب را به لقایش بخشید و تصمیم به عقب نشینی گرفت. راه برگشتی که آنتوان برگزید راه کوهستانی ارمنستان بود. آنتوان عبور از دشت‌های پست را عقلانی نمی‌دانست، چرا که به خوبی آگاه بود که قدرت اصلی سپاهیان اشکانی در مانورهایی است که در مناطق پست تنها ممکن بود. اما آب و هوای سردسیر ارمنستان و ارتش روم خطرناکتر از سواران اشکانی آمد. سربازان دسته دسته بر اثر سرما، بیماری و گرسنگی از پای در می آمدند یا قربانی حملات بی‌امان پارتیان می شدند. از ارتش عظیمی که دنیای باستان را به هراس انداخته بود، تنها مشتی سرباز بیمار و فرماندهی سرافکنده تنها موفق به خروج از ارمنستان شدند. تعداد کشته های روم در این حمله را بیش از 20,000 تن قلمداد می کنند. عقاب‌های ارتش روم که نمادی از شوکت و پیروزی امپراتوری بود، حال به تصرف اشکانیان درآمد و هیچ تحقیری بالاتر از این برای روم وجود نداشت. رومیان به خوبی دریافتند که شاید پارتیان انسجام لازم برای فتح سوریه و آسیای کوچک را نداشته باشند، اما از نگهداری از سرزمین‌های خود تا خون در رگ دارند ایستادگی می‌کنند. با سرنگونی آنتوانی و به امپراتوری رسیدن اکتاویوس، وی تصمیم گرفت با دولت پارت از در آشتی درآید. بنابراین مذاکراتی صورت گرفت و فرهاد چهارم بیرق‌های عقاب نشان روم که در حملات کراسوس و آنتوانی به غنیمت گرفته شده بود بازپس فرستاد. در سده اولیه میلادی مشرق امپراتوری پارت دچار تحولات شگرفی شد. پادشاهی کوشانی‌ها اعلام موجودیت کرد و آخرین حکومت‌های یونانی کوهستان‌های هندوکش را رو به انقراض گرایید. پادشاهی پارت نیز دستخوش تغییراتی بنیادین بود. تا پیش از اینها شاهان اشکانی بر سکه‌های خود را دوستدار یونان می‌خواندند. زبان رسمی دربار یونانی بود و مکاتبات تجاری نیز بدان زبان صورت می‌گرفت. شرق پس از سقوط امپراتوری پارسیان شوکت و استقلال خیش را از دست داده بود و تحت تأثیر میراث الکساندر و جانشینانش رو به فرهنگ هلنی گذارده بود. شکست روم از اشکانیان نور امید برای مردم خاورزمین برای بازپسگیری آبروی از کف رفته‌شان بود. اوضاع فیمابین روم و پارت همچنان پرتنش بود. آخر کار روم از در سازش درآمد. آگوستوس امپراتور روم هدایایی بسیار همراه با کنیزی زیبارویی به دربار فرهاد روانه کرد. این کنیز یونانی تبار تراموزا نام داشت و به سرعت قلب فرهاد را تسخیر کرد. سلطه تراموزا بر فرهاد به حدی بود که نه تنها فرهاد درفش‌های عقاب نشان روم را باز پس فرستاد، بلکه تمامی پسرانی که از زنان دیگرش داشت نیز به عنوان گروگان به دربار روم فرستاد تا راه برای به پادشاهی رسیدن پسر موزا هموار گردد. موزا اشتهای سیری ناپذیر برای کسب قدرت داشت، به قدری که حتی ملکه و شخص دوم دربار بودن نیز برایش کافی نبود. پس از دسیسه‌های بسیار در آخر موزا با پسرش فرهاد پنجم هم دست کشیده و شوهرش را به قتل رساند و مشترکاً با پسر به تخت سلطنت نشست. از این روی وی را اولین زنی می‌دانند که در ایران به مقام پادشاهی رسیده. روایتی از ازدواج موزا با پسرش فرهاد پنجم وجود دارد، هرچند که قابل اتکا نیست. سلطنت این مادر فرزند عمر بلندی نداشت. دیری نپایید که بزرگان پارتی که از به قدرت رسیدن یک کنیز یونانی خشمگین بودند بر وی و فرزندانش شوریدند. موزا و فرهاد پنجم به دربار روم پناهنده شدند و از آن پس از آنان اطلاعی در دست نیست. پس از فرهاد اورود سوم به تخت نشست. دوران سلطنت وی کوتاه بود و در نهایت به قتل رسید. فرزند اورود ونون اول جای پدر را گرفت. وی که مدت‌های مدید در دربار روم به گروگان گرفته شده بود، سیاستی طرفدار روم اتخاذ کرد که موجبات نایرضایتی بزرگان پارت را فراهم آورد. اردوان فرماندار ماد آتروپاتن و ونون شورید و با کمک بزرگان قدرت را از چنگال ونون به در آورد. سلطنت اردوان دوم با نارامی‌های بسیار همراه بود.
شورش فردی از خاندان سورن در شرق تا شاهزادگان مدعی سلطنت که از طرف روم حمایت می‌شدند در غرب پادشاهی را چند تکه کرده بود. با این حال اردوان با مشتی آهنین یک پارچگی کشور را در طول سلطنت طولانی خیش حفظ کرد. پس از مرگ اردوان رقابت بر سر کسب قدرت میان مدعیان بالا گرفت. از این میان وردان یکم پسر اردوان قدرت را برای چند سوایی به دست گرفت، اما عاقبت در راه رسیدن به پایتخت به دست رقیب خیش گودرز دوم اسیر و گودرز به پادشاهی رسید. در حدود 51 میلادی گودرز درگذشت و ونون دوم پادشاه شد، اما عصر سلطنت وی کوتاه بود و پس از 1 سال پسرش بلاش اول بر تخت سلطنت نشست. بلاش پادشاهی فوق‌العاده بود. وی که کمر بر پاک کردن آخرین یادگارهای فرهنگ هلنی در ایران بسته بود، دستور به ابداع خطی جدید با اشتقاق از الفبای آرامی را صادر کرد. این خط که به دبیره پهلوی اشکانی معروف است، به زودی جایگزین خط و زبان یونانی در مکاتبات تجاری، سیاسی و نوشتار روی سکه ها گشت. هرچند که در سکه های پادشاهان پیشین شاهد کمرنگ شدن نوشتار یونانی هستیم، اما این بلاش بود که تیر خلاص را بر آخرین یادگار جانشینان الکساندر زد. در دوره بلاش بود که مجددا کتاب اوستا جمع‌آوری گردید و بخش یشت‌ها بدان افزوده شد. این خود گواه از قدرتگیری آیین زرتشتی در ایران اشکانی است. آشوباتی در ارمنستان در حال وقوع بود. شاهزاده ایبریا، گرجستان امروزی، مدعی تاج و تخت ارمنستان شد، در حالی که بلاش در اندیشه آن بود که تیرداد برادرش را بر تخت ارمنستان بنشاند. رقیب قدیمی یعنی روم نیز چشم طمع بر ارمنستان دوخته بود. شورش در هراکنه، گرگان امروزی و استقلالی این سرزمین خاطر بلاش را به شدت مکدر کرده بود. نیروهای خیش را در مشرق معطوف کرد و در این حین بود که سپاه روم موفق به فتح مراکزی استراتژیک در ارمنستان گشت. تیرداد از پادشاهی ارمنستان خل و تیگران پنجم شاهزاده کاپادوکیه که مطیع روم بود به پادشاهی ارمنستان برگزیده شد. بلاش که از دست رفتن ارمنستان بیم داشت، خواباندن شورش هراکنه را به بد موکول کرد و با تمام قوا رهسپار ارمنستان شد. نیروهای رومی که از خبر رسیدن پادشاه پارت بیمناک شدند، ارمنستان را تخلیه و به مذاکره تن دادند. هرچند مذاکرات نتیجه‌ای در بر نداشت و دو طرف مجددا به نزاع پرداختند که در آن هم پیروزی حاصل نشد. عاقبت بلاش برادر خیش تیرداد را رسما به روم فرستاد که تاج پادشاهی ارمنستان را از امپراتور روم دریافت کند. این سیاستی موفق آمد و رسم بر آن شد که پادشاه ارمنستان از تبار پارتیان ارمنستان باشد، اما تاج پادشاهیش را از امپراتور روم دریافت کند. در این دوران بود که آرامشی نسبی حاکم شد، هرچند شروع مجدد جنگ میان پارت و روم اجتناب ناپذیر بود. بلاش یکم آخرین پادشاه بزرگ اشکانی بود. پس از وی سلسله پارتیان رو به زوال رفت و مدعیان برای کسب قدرت با یکدیگر به ستیز پرداختند. ایران پس از بلاش میان 3 مدعی تقسیم شده بود: پاکور دوم که پادشاه قانونی بود، اردوان سوم که بر آتروپاتن حکومت می‌کرده است و بلاش دوم پسر پاکور که بر پدر شوریده بود. در این حین بود که تراژان امپراتور مقتدر روم بر ارمنستان تاخت و آن خطه را بخشی از ایالات روم معرفی کرد. در میان رودان نیز موفقیت‌هایی برای روم حاصل شد. آشور، بابل، تیسفون به اشغال روم درآمد و حتی سپاهیان روم به خلیج پارس رسیدند. هرچند موفقیت‌های تراژان کوتاه مدت بود و چند نگذشت که تمام سرزمین‌هایی که روم در میان رودان تسخیر کرده بود بر سر به شورش گذاشتند. بزرگان اشکانی که با یکدیگر سر ستیز داشتند نیز بر علیه دشمن مشترک متحد گشته خسرو یکم رهبری نیروهای اشکانی بر ضد روم را بر عهده گرفت. در این حین روم مجددا از سیاست ایجاد نفاق استفاده جست و پسر خسرو پارتاماسپ را به پادشاهی بر میان رودان نشاند. با این حال با مرگ تراژان قوای روم از میان رودان بیرون شد و خسرو پسرش را طرد کرد و بر میان رودان مسلط شد. در این حین بود که آشوبات داخلی روم را فرا گرفته بود.
و ناتوانی تراژان در تصرف شهر هاترا در شمال میانرودان رومیان را بران گماشت که جنگ با پارتیان جز ضرر چیزی بیش در پی ندارد. پس از این روی بود که دولت اشکانی از در سازش درآمد. در پارت نیز اوضاع آرام بود. با مرگ خسرو بلاش سوم به پادشاهی رسید. در دوران وی بود که اقوام کوچرو آلانی بار دیگر به متصرفات پارت در قفقاز حمله ور شدند، هرچند که بلاش آنان را دفع کرد، اما مشخص بود که این عمل به سختی مهرس شده که خود نشان می‌دهد که ارتش اشکانی در اواخر عمر این سلسله رو به ضعف و سستی می‌رفته است. سرزمین هراکنه در این دوران ظاهرا مستقل از پارت بوده، چرا که سفیرانی بر ضد پارت به دولت روم گسیل داشته. روم که بار دیگر خیال بر ضعف حریف کرده بود، پیمان صلح شکست و بار دیگر به پارت لشکر کشید. اما این بار ابتکار عمل در دست پارتیان بود. بلاش که ارتشی قدرتمند جمع‌آوری کرده بود، از دجله گذشت و به سوریه حمله ور شد. مردمان این خطه که از سالها حکومت روم ناراضی بودند، سر به شورش گذاشتند و به پارتیان پیوستند. کار برای امپراتوری روم سخت مشکل شده بود. امپراتور لوسیوس ور با ارتشی عظیم رهسپار سوریه برای مطیع کردن این سرزمین گردید. این بار اما پیروزی از آن روم بود. ارتش روم ابتدا ارمنستان و سپس سلوکیه و تیسفون را در تصرف گرفت. با این حال ارمنستان چندین بار سر به شورش گذاشت و سپاهیان روم مرتباً در حال خواباندن شورش ها بودند. بلاش در اواخر عمر از ناتوان از سر و سامان بخشیدن بر بخش های زیر سلطه‌اش بود. وی ساسان نیای اردشیر پاپکان را به فرمانروایی پارس منصوب کرد، عملی که سالها بعد گریبان دولت اشکانی را گرفت. پس از بلاش سوم، بلاش چهارم به قدرت رسید. او خیشتن را برای مقابله با روم آماده می‌کرد. امپراتور روم بار دیگر به پارت حمله کرد و بخش‌هایی از میانرودان از جمله تیسفون را در تصرف گرفت. البته شکست مجددا روم در تصرف شهر هاترا ضربه کاری بر سپاه روم وارد و آنان را بار دیگر از میانرودان راند. لشکرکشی امپراتور بعدی نیز بیفایده بود و تنها به فرسایش سپاه دو طرف منجر گشت. در آخر پس از مرگ بلاش، فرزند بلاش پنجم به تخت نشست. سلطنت بلاش نااستوار بود. فردی از خاندان اشکانی موسوم به اردوان پنجم در ماد مدعی سلطنت شد. شاهنشاهی اشکانی رو به زوال میرفت و روز به روز از فروغ ستاره اقبالش کاسته میشد. شاهزادگان محلی پادشاهی‌های کوچک پدید آورده بودند و هر کانه دولتی مستقل شده بود. در خاراکس، آبادان امروزی، پادشاهی محلی پدید آمده بود. دیگر نه سرداری به رشیدی سورنا و سوارانش وجود داشت و نه پادشاهی به قدرت مهرداد دوم. کتاب اینجا به پایان میرسد. دلیل اینکه چرا جناب آقای دیاکنوف به قدرت رسیدن و سقوط آخرین شاه اشکانی را بررسی نکرده و کتابش را نیمه کار تمام کرده را نمیدانم. اما آنچه این کتاب میگوید خود گواه از دورانی با شکوه دارد. دورانی که با جنگ، پیروزی، شکست و تجارت ادین گشته و داستان مردمان کوچرو یا بیابانگردی را روایت می‌کند که پایگزار طولانی ترین سلسله حاکم در ایران بودند. متشکرم که به پادکست من گوش دادین. عذرخواهی میکنم اگر وسط متنی که داشتم میخوندم کلماتی بود که پرید یا اشتباه خوانش شد و یا صدایی حالا از دور و اطراف در وایس ضبط شده. عذرخواهی میکنم چون شرایط واقعا اینجا به اون صورت مساعد نبود. با این حال امیدوارم که از این پادکست لذت برده باشین و براتون مفید واقع شده باشه. شما رو به خدای بزرگ میسپارم. تا پادکست دیگر، بدرود.